خب سلام به روی ماه شما، به روی ماه تک تکتون. امیدوارم که حالتون خوب باشه بچه ها. من محمد صالحم، دانشجوی مهندسی کامپیوتر دانشگاه پلی‌تکنیک تورین و اینکه خوشحالم که در خدمت شما. میخوام بریم سراغ سوال لاجیک. بچه ها سیستمای آزمون امسال یکم عوض شده دیگه برای شما. ببین پارسال این مدل بود که 6 تا سوال لاجیک بود، بعد آخر از همه بود میومد و اینکه امسال این شکلی شده که لاجیک و ریدینگ رو گذاشتن کنار هم دیگه، شده 10 تا سوال، 5 تا لاجیک 5 تا ریدینگ. و اینکه اتفاقی که میفته اینه که یه ذره کمتر شده ولی خب اومده قاطی شده و زمانش کمتر شده. یعنی خیلی چیز خاصی نشده ولی خب به هر حال تغییریه که باید ازش اطلاع داشته باشیم. خب بچه‌ها بریم سراغ این سوالا. این سوالا لاجیک خیلی سادن دیگه، زیاد سخت نیستن. فقط من برای این دارم حلشون میکنم که فقط کامل باشیم، یعنی همه چی رو پوشش بدیم و زیاد دیگه ذرم نگرانی شما بریزه. و یعنی زیاد سخت نیستن، خودتون با منطقه خودتون میتونید رو خیلی راحت حل کنید. منتها نکته اینجاست که فقط نوع نگاه رو ببینید به سوال چه مدلیه دیگه. بعضیش هم که ریاضی محوره دیگه، الان مثل همین سوال اولی یه ذره ریاضی محور. خب بچه ها بریم سراغ این سوال. ببین چی میگه 30 student چند تا 30 تا از یه مدرسه ایتالیایی take part in the project that involves stay abroad. میگه 24 تاشون رفتن نورف آمریکا، 21 نفرشون رفته تو آسیا، 19 نفرشون رفته اقیانوس. پس ما اینا رو داریم. میگه all make at least 2 stays abroad. یعنی میگه چی گفته؟ این نکته مهم سوال اینه که میگه همشون حداقل 2 تا رو دارن اتلیست. خب چون این نمودار ونه دیگه how many students stay in all three countries. میگه تو 3 تا اونایی که هر 3 تا رو رفتن موندن کیان دیگه. نمودار ونه دیگه. نه نمودار رو نگاه کن، بیا این نمودار ون بذار من بکشم براتون. نمودار ون 3 تایی یا همچین چیزی دیگه. نه بعد فقط دقت کن تنها نکته ای که البته تنها ندیده، آره البته این نکته اگه بدونی دیگه میتونی حلش کنی، فقط میمونه یه سری کارهای داستان. ببین این نکته مهمی که این سوال داره و اگه بدونی دیگه تقریبا کار تمومه، این جمله است که all make at least 2 stays abroad. یعنی ما کسی رو نداریم که فقط بره یه جا. فکر کن اسم اینو بذاریم اینا بشن NA، خب این بشه A، اینم بشه O. یعنی NA AO. حرفمون اینه که اینجاها کسی نیست، اینجا خالیه. آقا ما تو کنکور، من به بچه ها اینجوری میگم تو کلاس های کنکوری که دارم، کنکور خودم هم من همینجوری سوالا رو نمودار بنا رو حل میکردم. از اینجا به بعد دیگه ساده شد، یعنی شما با هر روش دیگه که دلتون بخواد میتونید حل کنید، ولی این روشی که من دوست دارم و قشنگه و جذابه اینه. میام اسم گذاری میکنم، شماره گذاری میکنم، در واقع میگم الان من 4 تا ناحیه دارم دیگه. نه میگم ناحیه 1، ناحیه 2، ناحیه 2 رو بذارم اینجا، ناحیه 3 و ناحیه 4. حالا ما ناحیه 4 دیگه، مطلوب به من ناحیه 4. حالا میگم که ببین دوست عزیز، شما 1 به علاوه 2 به علاوه 4 میشه ان ایامون 24 نفر. دقت کنید سمت چپ، حالا شما میتونید نماد بزنید ABC نمیدونم این چیزا، ولی خب من دیگه حالا با عادت کردم اینجوری میشه. 1 2 3 4 این مدلی ها رو جا گذاریم. میگیم اینا میشن یعنی بذار اصلا با حروف بذاریم اینا رو، بهتره با از همین الان با حروف رو بدیم. ببین اینجا رو بذاریم کوچیک میذاریم دیگه A B C این هم.
خب A به علاوه B به علاوه D میشه این دوست. خب بعد حالا A به علاوه C به علاوه D بعد بشه آسیا یعنی 19. از اون طرف شما B به علاوه C به علاوه D هم میشه چند تا؟ 21. این 21 اون 19. این 21 اون 19. این دوتا رو برعکس نوشتیم. بالا 21 پایین 19. خب این از این اتفاق. حالا یه چیز دیگه هم که ما اول به ما گفتیم، یعنی آ به علاوه B به علاوه C به علاوه D مون میشه 30. بچه 4 تا معادله 4 تا مجهول، این حل میشه. ولی حالا چه جوری حل میشه دیگه پای خودتون. ولی مطلوب ترین روش اینه که شما همه اینا رو با هم جمع کنید. جذاب ترین روش اینه که همه اینا رو همه اینا رو که جمع کنی 2 تا آ 2 تا B 2 تا C یعنی 2 تا آ به علاوه B به علاوه C به علاوه 3 تا D قبول مساویه 24 و 27 میشه 51. 51 با 19 میشه 70. یه لحظه قطع شد بچه‌ها. اینم دوری. بعد این دوتا که با هم ضرب بشن میشه 60 دیگه، نه میشه 60. خب اینم شد 60 دیگه، نه. بعد اینا رو که کم کنیم دی میشه 10. اشتباه کردیم اینجا بچه‌ها. اشتباه انسان جای ظلم خطاست. احسن. ببین من نمیگم این 1 و شبیه 7 می نویسم. 1 دوست عزیز. 1 وان 23. خب اینجوری این میشه 30 40 64 میشه دیگه، نه میشه 64. میشه 64. بعد حالا این دوتا رو کم کنیم دی میشه 4 تا. دقیقا هم دی رو از ما میخواد. این نماینگاه این تیپ سوال این مدلی حل کردنه جذابه برای ستایی ها. یعنی اینکه اسم گذاری میکنی یا جمع و تفریق و معادله میسازی اینا برای نمودار گانه جذاب. من تو کنکور اینا این مدلی حل میکردم. به بچه هم که میخواستیم چیز کنیم همین جوری میگفتیم. الان هم در واقع همینجوری درس میدم به بچه. خب این چی میگه؟ خب اینو پاک کنیم بشه تقلب نکنیم. میگه که the some team will win the championship only if our team will not lose against the Kavik team or if the only team will win the derby. خب then we can say that the some team will not win the championship. خب ببین بچه این will not و این هم will win. میدونید چی داره میگه؟ داره میگه عکس نقیض دیگه، نه؟ میگه عکس نقیض. حالا عکس نقیض چی میگه؟ بیا اینا رو پیانگا کیو اینا رو یادتونه دیگه. تو البته بچهای تجربی جدید نخوندن. حالا پیانگا کیو این مدلیه بودن. پیانگا مثلا کیو پی و کیو پی یا کیو پی مثلا و کیو اینا. این اون مدلی حل نمیشه. ما اول رو قانونش بگم بعد بریم. میگفتیم پیانگا کیو اگه داشته باشیم این برابره، یعنی هم عرضه با این داستان جاشون عوض میشد، دوتاشون نقیض میشدن. این علامت نقیض دیگه. حالا نکته ای که پیش میاد اینه که بیاوریم ما سراغه میگیم که اس میبره. خب بازنده رو اینجوری میذاریم اون برنده میشه. میگیم اس میبره اگر if only این اتفاق بود اس برنده میشه if the armor team will not lose against the Kavik team or if the old team will win the derby. خب
ببین میگه که only if the armor team will not lose، یعنی ببره دیگه، نه آ ببره. این بردن آ این شکلیه، بعد بردن آ مساویه با باختن مثلا کا دیگه، نه این مدل. حالا ما همون آ رو میذاریم، بعد تهش در بردیم میگیم آ و خاموشه آ or if the only team will win the derby. اولدی هم باید ببره، اور هم داشت دیگه، یعنی اور او یه اتفاق بیفته. حالا ما عکس نقیض که اینو بزنیم میاد میگه که شما این میبازی if نقیض آ او، که این میشه این مدل. باختن، حالا باختن این آمور مساوی بردن کاویکه دیگه. یعنی الان گزینه اول میگه the oldie and armor team will win. این غلطه، دوتاشون که نباید ببرن. اولدی باید ببازه، اولدی لوز، آره، ولی کاویک باید ببره. the oldie توتالایز 0-0 این دربی، ها این که اشتباه میگه، اصلا مساوی نداریم. the oldie team لوز احسن and کاویک ببره. دیدی چی شد؟ یعنی اینم یکی از جوابام میتونست باشه دیگه، پس همین. بعدی هم میگه که این ببره و آمارم ببره. خب اینم که داره غلط میگه. نه پس این سواله با عکس نقیض راحت حل میشد دیگه. از کجا فهمیدم که یکیش هم این وری یکیش اون وری، بچه یکیش آن لیفه یکیش ایفه؟ نه. خب این سوال بعدی رو بریم بخونیم، سراغش بریم. In a room there are sad people, each of them having red, white or black hair. We know that any group of 7 people chosen from the room contains at least 2 people with red hair. بچه خیلی خوب به این سوال فکر کنید. سوال به شدت جذاب. ببین به زبون خودمون میشه که میگیم ما 100 نفر داریم، بعد از این 100 نفر من هر هفتایی رو که بکشم بیرون حداقل 2 تاش موهاشون قرمز. حداقل میدونی اتلیست معمولا میتونیم بگیم که یعنی البته اتلیست این تو این سوال میتونیم بیایم اینجوری در نظر بگیریم که شما بدترین حالت رو بیا در نظر بگیم. مثلا بیا بگو که اینا اگر 5 تا اگر 6 تا غیر قرمز داشته باشن، خب میخوام مثال بزنم همینجوری تو ذهنم بیاد. اگر 6 تا غیر قرمز داشته باشن و بیام بخوام انتخاب کنم، میام همون غیر قرمزا رو هم انتخاب میکنم، میخوام موچ یارو رو بگیرم دیگه، مگه نمیگه فقط 2 تا رد باشه؟ خب 7 تا انتخاب میکنم که 6 تاش اون غیر قرمزان، بعد اینجا نقض میشه دیگه، نه؟ خب پس اینی که ما الان حدس زدیم، این چیزی که در نظر گرفتیم، فرض خلفی که در نظر گرفتیم چیز بود و حکممون فعلا ثابت. حالا بیا 6 تا دونه دونه بیار پایین، هر چی بریم بالاتر که خراب میکنه کارو. بیا پایین، 6 تا بود دیگه، 5 تاش بیا بکن. میایم میگیم که 5 نفر اگه غیر قرمز باشن، خب تو میری انتخاب میکنی 5 نفره هم تو 7 میاری، یعنی توی این 7 نفرت 5 نفر داری به علاوه 2 نفر که این 5 تا قرمزن، 5 تا غیر قرمزن، 2 تاشون قرمز. شرط اوکی شد، نه؟ شرط اوکی شد. حالا بیا تو گزینه‌ها، پس احتمالاً جواب همین 5 دیگه. میگه no one in the room has white فلان، در رو وایت و بلک اصلا نمیتونی نظر بدی. all the people in the room have red hair. اینم که خیلی جالب نیست چون گفته at least 2 تا، جواب کاملی نمیتونه باشه همشون قرمز باشه. بعد دیگه عرضم به حضورت که شما exactly 5% in the room has white or black. بعد بالایی هم میگه at most، یعنی حد اکثر 5 تا پرسنت که موهاشون قرمز نیست داریم. دوتاشون دارن یه حرف میزنه، یکی میگه حد اکثر 5 تا، یکی میگه دقیقاً 5.
خب حد اکثر 5 تا یعنی مثلا 4 تا هم میتونه باشه دیگه. بیا بریم با 4 تا انتخاب کنیم، امتحان کنیم. اگر 4 نفر بذاریم بعد تا این حالت اینجوری میشه که 4 تا غیر قرمز انتخاب میکنی، 4 تا غیر قرمز، 3 تا قرمز. خب بازم حداقل 2 تا داری دیگه. حداقل 2 تا یعنی مثلا 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا هست. این اوکیه دیگه بازم. نه پس اتمسفر میشه جواب ما. من یه بار دیگه خیلی ریز و زود توضیح بدم. ببین میگه ما از این 100 تا هر 7 تا 7 تایی که برداریم حداقل 2 تاشون قرمزن. خب ما کی میتونیم قطعا این حرفو بزنیم؟ وقتی که فقط 5 تا داشته باشیم دیگه ها، یا 5 تا کمتر باشه. یا 5 تا کمتر باشه که این اذیتمون نکنن دیگه. شما بیا بدترین حالت در نظر بگیر. یعنی بگو که تمام غیر قرمزا بیان تو اون 7 تایی که من دارم انتخاب میکنم و اگر بیشتر از 6 تا غیر قرمز بیشتر از 5 تا انتخاب کنی، اون شرط دیگه رعایت نمیشه که میگی حداقل 2 تا قرمز رنگ داریم توی این هفتم. پس اینو باید ذره اینو حواست باشه که اینجا اذیت نشه. این هست. 4 میگه که the customer of a bar are equally divided into men and women. کاساکی 50 تا زنده. بعد میگه کل سیگاریامونم باز دوباره 50 تا سیگاریه، درسته؟ به علاوه 50 تا سیگاری. برای سیگاریش. حالا این حالا میگه so it's true that میگه the number of women smokers is equal to. یه لحظه تصویر باز رفت. خب گزینه اول میگه که the number of women smokers is equal to the number of women. ما از این 50 تا خب بازم یه لحظه قطع شیم بچه‌ها. ولی خب ببین من گفتم که بیا از این گزینه اول میگه the number of women smokers is equal to number of women don't smoke. مثلا 20 نفرمون، مثلا 20 نفر از زنهامون سیگاری باشن دیگه. خب این 20 نفر که سیگاری باشن 30 نفرشون سیگاری نیستن دیگه. پس 20 تا با 30 تا برابر نیست. این غلطه. این فقط وقتی پیش میاد که 25 تا 25 تا باشه، یعنی این احتمالش کمتر. میگه the number of customers of the bar is divisible by 4. خب این کارو شما نمیتونید انجام بدید باز. خب چون من الان اینجا اومدم 100 تا گرفتم، آره دیوایزبل، ولی خب ربطی نداره که شما بیا 102 تا بگید. اون وقت 51 مرد داری، 51 زن داری، 51 سیگاری داری، 51 غیر سیگاری داری. پس لزوما این درست نیست. پس اینم میتونی قطعا ردش کنی. حالا میتونستی نگه داری، البته چک هم بکنی برای بعضی که شک داره، ولی خب این مدلیه دیگه. سی میگه there are fewer women smokers than men smokers. خب این هم باز دوباره یه مثال نقض ساده میشه براش آورد دیگه. بیا بگو که از این 50 تا سیگاری که من دارم 30 تاش مرده، 30 تاش زنه، 20 تاش مرد. یعنی قشنگ اینم باز دوباره اینجا خراب میکنه داستانو. هنوز نگفتیم جوابو، نجستیم جواب رو. The number of women smokers is equal to the number of men who don't smoke. بچه جواب همینه. فعلا بذارید آخری هم کن بعد نمون. The number of women smokers is equal to the number of men smokers. اینم که باز خیلی معلومه زایه است که نیست دیگه. یعنی شما یه مثال نقض راحت دیگه بیا بگو 20 تا زن سیگاری داریم، 30 تا زن سیگاری دیگه. طرف جواب که میبینی قشنگ با مثال نقض پیدا میشه دیگه. ولی چرا دیگه یه لحظه یه امتحان بکنیم بعدم استدلالش بکن. من میگم که بیا بگو 20 تا مرد سیگاری داری. خب یعنی 20 تا از سیگاریا مردن، 30 تا از سیگاریا زنن.
اون وقت غیر سیگاری همون اینجوری میشه دیگه، میشه 30 تا مرد سیگاری غیر سیگاری 30 تا مرد بریم این پایین 20 تا زن. میدونی این چی میگه؟ میگه این مردا که میگه این زنایی که اینجا سیگار میکشن با این مردایی که سیگار نمیکشن تعدادشون برابره. درست میگه دیگه نه؟ چون اینا همش 50 تاش. حالا چرا درست میگه؟ ببین چون همه تعدادا برابره، یعنی شما هم مردات هم زنات هم سیگاریات هم غیر سیگاریات برابر. هر چند تا که اضافه کنی به سیگاریا، خب انگار داری یه تعدادی رو اضافه میکنی به غیر سیگاریا از مردا. مثلا اگه از زنا 20 تا اضافه کنی به سیگاریا، بعد همون لحظه داری 20 تا اضافه میکنی به غیر سیگاریا، چون اون 20 تا مرد دیگه نمیتونن بیان برن سیگاریا دیگه، خب چون دیگه جا براشون نیست، میان میرن غیر سیگاریا. یعنی این رابطه ضربدریه توشون برقراره و هر کاری که تو داری انجام میدی در واقع یه گروه دیگر هم داری میچینی. این نکتهش این مدلی. این هم سوال جذابی بود و اینکه آره دیگه سوال جذابی. بچه دیواید هم که دیواید هم میشه تقسیم دیگه، یعنی چون سوال ریاضی من یادم همه این چیزا رو گفتم، اینم تقسیم. خب سوال 5 میگه که a pack of cards is composed by 40 تا کارت. میگه 40 تا کارت داره، 4 تا آس، 4 تا دو، 4 تا 3 تا 4 تا 10. در واقع خودش اومده بازم توضیح داده، میگه 10 تا گروه داریم از 1 تا 10 مثلا اسمشونه و این 10 تا گروه هر گروهی 4 تا ازش هست. پاسوره دیگه، به جز عکس‌ها، به جز سرباز و بیبی و شاینا پاسوره. بعد این پایین چی گفته؟ میگه که which is حالا سوال شروع شد. which is the minimum number of cards we have to extract from the pack without looking them in order to be sure to have at least 3 cards with the same value. میخواد چیکار کنه؟ میخواد یه سری کارت بکشه بیرون و میگه که کی من مطمئن میشم با کمترین تعداد کارتی که بکشم بیرون، کی مطمئن میشم که مثلا 3 تا 1 دارم، 3 تا 2 دارم، 3 تا 3 دارم. میخوایم مطمئن بشیم. خب بچه‌ها ببین بدترین شرایط اینه که تو بیای اگه مثلا بیای 3 تا کارت برداری، 3 تا 1 برداری که تمومه. خب چون میخوایم مطمئن بشیم باید بدترین شرایط در نظر بگیریم. میگیم که ببین من 3 تا میخوام دیگه، از هر کدوم 2 تا برمی‌دارم، یعنی بعد یعنی 2 تا 1 دارم، 2 تا 2 دارم، 2 تا 3 دارم، همینجوری. یعنی 20 تا شد دیگه، نه 20 تا شد، 20 تا شد. بعد الان از هر کی 2 تا دارم، از هر کی 2 تا دارم، 2 تا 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 1 دارم، 2 تا آس دارم، 2 تا 1 دارم، 2 تا 2 دارم، 2 تا 3 دارم، 2 تا 4 دارم، 2 تا ناهش داریم. فقط الان ببین چی شد، این 2 تا هم هست. بعد حالا چه اتفاقی میفته؟ میگم من هر کارت دیگه ای بکشم بیرون، میاد میره تو یکی از این ستا، تو یکی از این ست، منظورم مجموعهشون، میره تو یکی از این گروه ها و اون گروه ها میکنه ستایی. و من اگر 21 کارت بردارم مطمئنم که دیگه 3 تا کارت یک رنگ یا یک رنگ که نه یک مقدار دارم اینجا. پس دیدی چی شد دیگه؟ خیلی زودتر هم میتونست این اتفاق بیفته، ولی دیگه اینجا اصلا امکان نداره اتفاق نیفته. یعنی شما امکان نداری که 21 کارت از این 40 تا برداری و نتونی 3 تا یه مقدار کنار بذاری، چون دیگه نداری دیگه کارت، اصلا نمیشه. پس این هم استدلالش این مدلی بود، خیلی ساده و زیادم سخته. 21 بعد برداری حداقل. اینم هست. خب بچه‌ها اینم سوالای منطق جیک که تمام شده با هم حل کردیم. خیلی ساده بودن بعضیاش هم یه سری تریک میریک داشتم. مثلا این سوال اولیه رو من خیلی دوست داشتم که با یه جمله اومد کل داستان خراب کرد، ولی خب اینم باز تمرین کنید بزنید. اینم سوالای خود آزمون پارسال. بچه‌ها لاجیک و ایناش من حس می‌کنم یکم سخت‌تر از سیمولیشن هاست. این سوالا رو حتما با هم دیگه خیلی کار کنید و اینکه خیلی حواستون باشه.
اینستاگرام من توی دیسکریپشن یوتیوب و توی کانال هستش، حتما فالو کنید. یه سری اطلاعات درباره تورین دانشگاه و اینا میتونم براتون یعنی میذارم توی کانال، توی پیجم که میتونید چک کنید و ببینید و اینا. و اینکه بچه اگر سوالی دیگه ای جدای از اینا پیدا کردید و جوابش رو نمیدونستید و جوابش وجود نداشت یا جوابش وجود داشت و اینکه جوابش رو نمیدونستید نمیفهمیدید، میتونید با من مستقیم ارتباط داشته باشید. توی کانال یه آیدی گذاشتیم که میتونید از اون استفاده کنید، بیایید سوالاتون بپرسید. و اینکه خب توی اینستاگرام هم که میتونید دایرکت بفرستید و من در خدمتتون هستم. امیدوارم که خوب باشه و مفید باشه این ویدیوهایی که ما داریم میسازیم براتون. و مراقب خودتون خیلی باشید، درس بخونید. خدا یار و نگهدارتون.